جشن اسفندگان، روز جشن زمین، روز جشن زن ایرانی. جشن اسفندی است و روزی خوش، کهن آیین شاد ایرانی. خاک در جنبش و زمین در جوش، روز بانوی راد ایرانی. سال نو در کمین سال کهن، گاه جشن و زمان بیداری است. سبز پوشان خاک در راهند، زندگی در تن زمین جاری است. می ستاییم و پاس می داریم این کهن مام نرم خوی زمین. خاستگاه تمام آدمیان، ایرتن گاهوار مهرآیین. به جز آیین پاسداری خاک، سخن از روز زن بباید گفت. زان فروتن نماد زایش و مهر، شمع هر انجمن بباید گفت. خاک پربار و بانوی دانا، از سپندار مز نشان دارد. مزدگیران فرا رسید و کنون، بر زنان شادی ارمغان آرد. زن نیکو به هر سرای که هست، شادی افزا و مجلس افروز است. آن وفا پیشه نکو کردار، همچو خورشید تیرگی سوز است. با همه لطف و نازکی هایش، بار هستی به شانه ها دارد. هر شرنگی به کام او ریزد، بهر آن چاره و دوا دارد. خاک و زن در جهان کج رفتار، تکیه‌گاه سپند انسانند. باد تا در پناه ایزد پاک، شاد زیوند و شادمان مانند.